به نام خدا. خانم هوا آقایان، سلام عرض میکنم خدمتون از یکی دیگه از برنامه های کافه کار. خیلی خوش اومدید و امیدوارم ما بتونیم در مجموعه کافه کار صحبت هایی که شاید خیلی از شماها دوست داشته باشید از زبان افراد موفقی که من دعوت میکنم در کافه و باهاشون صحبت میکنم بشنوید و برای شما هم مفید واقع بشه. قصد ما در برنامه کافه کار همینه که موفقیت های افراد مختلف و تجربیاتشون رو با شما هم به اشتراک بذاریم، شاید موفق بشیم و اتفاقات خوب برای شما هم بیفت. با من در این قسمت همراه باشید. سینا جان خیلی خوش اومدی. قربون شما، شما خوبین؟ به این کافه‌ای که ما در ارتباط با فضای کاری هماهنگ کردیم داشته باشیم و بتونیم با دوستان راجع به موفقیت‌هاشون، راجع به پیشرفت‌هاشون، راجع به کارشون صحبت کنیم. خیلی عالی. مخلصتون هستم. قربون. یه خورده از کارت توضیح بده که هم من بیشتر بدونم، البته میدونم تا یه حدودی، ولی مخاطبین هم بیشتر آشنا بشن بدونیم که اصلا سینا سیدی چه می‌کنه. این کار ما بیشتر ساخت ماشین‌آلات قطعات بتونیه، یعنی اینکه انواع بلوک سنا، انواع جداول خیابونی رو با دستگاه‌ها و کف پوش‌های خیابونی رو و تمام ماشین‌آلاتی که مرتبط به بتون هستن، یعنی میشه هر چیزی رو که مرتبط به بتون باشه شما تولید تولید کرد. چند وقته که داری این کار رو انجام میدی؟ تقریبا از سال 1391 شروع کردیم دیگه. از 91 شروع کردیم، تقریبا این دو سه سال اخیر هم داریم به صورت استارتاپ جدید، یعنی به صورت یک کار جدید به صورت علمی تر جلو میبریم. خب علمی، میخوام بدونم اصلا چقدر مطالعه توی کار شما تأثیر داره و خودت چقدر اهل مطالعه هستی؟ حالا بیشتر مطالعه من تخصصی هستش، یعنی خب وقتی که میذاریم بیشتر بحث تخصصی، ولی خب کار علمی تو این زمینه کار ما خودشو نشون میده. یعنی ببینید، به هر حال باید با تکنولوژی روز دنیا شما جلو برید. بله. و خب اگر مطالعه نداشته باشید، اگر بررسی نداشته باشید، مطمئنن نتیجه خیلی خوبی رو از کار نمیگیرید. از شروع این کار و این مجموعه، اولیش ایجاد شغل‌های پایدار در مناطق محروم، علل خصوص شهرهای کوچک و مناطق روستایی بوده، و دلیل دوم جلوگیری از خروج ارز بوده که قیمت تمام شده ما تقریبا حدود 1/5 نمونه های خارجی هستش که در اون سال و سالهای پس از اون خیلی استقبال شد توسط دوستان. ما تونستیم کارمون رو گسترش بدیم و الان تقریبا 15 نفر نیروی شاغل در دو شیفت داریم به صورت مستقیم و تقریبا حدود 40 الی 50 شغل به صورت غیر مستقیم از این کار توسط این کار حمایت میشن. %90 قطعات استفاده شده در دستگاه‌ها توسط خود مجموعه طراحی و تولید میشه که ما سعی داریم این رو به 100% برسونیم و تمام قطعات استفاده شده در این دستگاه‌ها تولید داخل باشه و ما از هیچ نمونه خارجی دیگه استفاده نکنیم. نمونه های طراحی شده توسط تیم ما کاملا قابلیت رقابت با نمونه های خارجی رو دارن، چون ما هر سال طراحی جدید رو به بازار عرضه میدیم و نقشه ها و سیستم هایی رو که داریم به روز رسانی میکنیم. دولت‌ها از اقتصادشون حمایت میکنن، بله، اما نمیان تمام کارهای اقتصادی رو خودشون انجام بدن. درست. یعنی میان اون بخش خصوصی رو وارد
اون چرخه میکنن و بخش خصوصی رو حمایت میکنن. یعنی چی کار میکنن؟ مثلا یک کشوری مثل چین میاد مالیات رو معاف میکنه و تولید کننده میتونه تا نقطه صفر به قول معروف مرزی خودش تمام کالاهاش رو بدون اینکه خواسته باشه ریالی پرداخت بکنه میارن. اما خب این رو شما در نظر بگیرید و مقایسه بکنید با کشور خودمون. در کشور ما عملا تولید کننده تحت فشار هست، یعنی بخش اقتصادی، بخش خصوصی وقتی میخواد بیاد وارد یه صنعتی بشه، وارد یه قسمتی بشه که ببینید الان چند سال هستش که مقام معظم رهبری هم حتی تو بحث اصل 44 هم اشاره کرده که آقا بیاین و به قول معروف خصوصی سازی رو یه مقداری گسترش بدید، تاکید بدین. خب اینها همه با مطالعه بوده دیگه. ببینید تمام کشورهایی که موفق شدن اقتصاد و چرخه اقتصادی خودشون رو رشد بدن و بروز کنن، مثل ژاپن، مثل چین، مثل کره، اینها کشورهایی بودن که بخش خصوصیشون به هر حال حمایت شده و دولت کم کم خودش رو از اون کارهای خصوصی و کارهایی که مربوط به صنعت بوده عقب کشیده و فقط با توجه به برنامه ریزی هایی که انجام داده تونسته که از اونها حمایت بکنه. معرفی کتاب. باهوشتر، سریعتر، بهتر. نویسنده چارلز دوهیگ. باهوشتر، سریعتر، بهتر از بهترین کتاب‌های انگیزشی دنیاست. این کتاب 8 مفهوم بهره‌وری را معرفی می‌کند که باعث می‌شود شرکت‌ها و افراد به دستاوردهای بیشتر و بهتر از دیگران برسند. این کتاب تفاوت میان دیدگاه برخی از موفق‌ترین اشخاص دنیا را با کسانی که موفقیت‌های کمتر دارند توضیح می‌دهد. به عبارت این کتاب کمک می‌کند یاد بگیریم چطور موفق شویم، چطور در زندگی روزمره بهره‌ور باشیم، نه فقط شلوغ و پرکار. این موازی کاری که جاهایی و شاید خیلی جاها به چشم ما میاد و ما میبینیم که خود دولت هم مثلا ورود پیدا میکنه بله. به خیلی از موارد این چنینی، دلیل چیه؟ ندانستنه یا یک دستهایی هست پشت پرده، حالا نخواهیم خیلی جنایش بکنیم بله. که به دنبال سودن، یا عدم آگاهی یک سری از دولت مردمی هستش که بر سر کار هستن و نمیدونن، واقعا شاید راهنمایی غلط بهشون میشه. من. تو به عنوان یک جوونی که داری فعالیت میکنی توی اقتصاد، به عنوان یک تولید کننده، نظر شخصی خودت رو میخوام بدونم. این عملا میشه گفتش که ما یه سوء مدیریت در بخش دولتی داریم. حالا اگر که بشه وارد شد، ببینید بحث صنعت و بخش اقتصاد، من به عنوان حالا چون رشته خودم هم یه جوری هم مرتبط هست به اقتصاد، هم مرتبط هست به تولید. من مدیریت اجرایی خوندم و بازرگانی خوندم و میکانیک هم خوندم. و خب اینها رو با هم دیگه، من الان اون قسمت مدیریت اجراییش رو در بحث اقتصاد فقط میخوام مطرح بکنم. ببینید ما وقتی که نتونیم یه برنامه ریزی اقتصادی بلند مدت رو داشته باشیم به عنوان دولت و به عنوان کسی که متصدی انجام کار هست، مطمئنن در دراز مدت به مشکل میخوریم. یعنی چطور؟ ما اگر یه برنامه ریزی در کار داشته باشیم در بحث اقتصادی و بیایم از کسب و کارهای کوچیک و کسب و کارهای نوپا حمایت بکنیم، در بحث فضای مجازی، در بحث به قول معروف پرداخت وام های به قول معروف کم درصد، نه اینکه بیایم پول درمانی کنیم، ما نه در آره بحث چون با وام یه سری مختلفه. یعنی به هر حال پول درمانی راهش نیست، ولی به هر حال ما میتونیم در هر استان، ببین یه پیشنهاد دیگه به عنوان یه نفری که به هر حال خودش داره کار میکنه و خب چندین سال هست، ما میتونیم در هر استان بیایم مثلا به عنوان اصلا متصدی اشتغالزایی که دولت هستش و تأکید هم میشه که آقا دولت وظیفش هست حداقل بستر کار رو برای یه جوان فراهم بکنه بعده. خب این بستر کار چیه؟ بستر کار همین هستش که بیاد شرایط ایجاد کسب و کار رو برای کسی که رفته دانشگاه و تحصیل کرده و الان بیکار هست به قول معروف ایجاد بکنه، نه اینکه بیاد میز و صندلی در اختیارش قرار بده.
دنیا را تغییر بدهم، اما می توانم سنگی را به آب بیندازم تا موجهای بسیار خلق کند. تفاوت افراد موفق با دیگران به خاطر ضعف در قدرت یا دانش نیست، بلکه به دلیل ضعف اراده آنهاست. باور به خود چقدر میتونه توی این صحبتایی که گفتی موثر باشه سینا؟ اینی که من خودم رو باور داشته باشم. ببینید، اعتماد به نفس کاذب رو نمیگم، یک اعتماد به نفس معقول و منطقی. ببینید، به هر حال اعتماد به نفس یه چیزیه که یک دفعه‌ای به وجود نمیاد. یعنی ببینید، مثل اینه که مدیریت رو من خودم وقتی میخوام تعریف کنم میگم مدیریت یه چیزی هستش که حداقل 50% باید تو خونه آدم باشه. یعنی باید حداقل تو خانواده بتونه از کوچکی و از اون ابتدایی که میخواد رشد بکنه بعضی چیزها مثل مدیریت کردن رو به بچه ها آموزش بدن. این همون تربیت دیگه. بله، تربیت و نگاه والدین، و نگاه والدین به آینده و نگاه والدین به نسل مثلا که داره بزرگ میشه یه طوری باشه که بتونه روش حساب کتاب بکنه. یعنی بتونه بگه آه این بچه بزرگ شد، فردا توی جمع میتونه خیلی راحت صحبت بکنه، توی جمع میتونه خیلی راحت رفتار بکنه. ما خیلی از جوانهای الانمون از جمع فراری هستن. آره. یعنی شما وقتی که میگه آقا مثلا حالا الان که کروناست دیگه، بازم حالا درسته بعضیا چیز میکنن، عروسی برگزار میکنن، عزا برگزار میکنن، ولی قبل از کرونا مثلا اینجوری بود که میگفتی آقا بیا برو مثلا یه عروسی یه شامی بخور، میدیدی که اصلا انگار یه کار سختی رو میخواد انجام بده. بخون این کار سخت جرأت حضور در جمع رو نمیتونه، تمرین میخواد. به نظر من یه شخصی که اون به خودش باید اینقدر باور داشته باشه بگه آقا من این کار رو باید انجام بدم، یعنی من میتونم این کار رو انجام بدم و سعی میکنم هم انجام بدم، دنبالش میرم تا به نتیجه برسم. اصولا بعضی وقتا ما خیلی راحت به خاطر فراوانی نعمتایی که دور و برمونه بدون اینکه اصلا اهمیتی بهش بدیم همینجوری رد میکنیم میره جلو. سینا جان دمت گرم. خیلی میتونیم بشینیم با هم صحبت بکنیم. آره، صحبت راجع به این قضیه زیاد طولانیه ولی ما هم یه فرصت محدودی داریم چون تایم برنامه هم کوتاه. ممنون که از تبریز کوبیدی اومدی تهران تو کافه ما و با هم گپ زدی. قربونتون برم، ان شاء الله که برنامه‌تون بگیره. چاکر. شما هم واقعا این کار رو بتونید حداقل به جوان‌ها حداقل یه بحث آموزشی هم داشته باشید، بگیم هر کسی که میخواد هر کاری رو انجام بده اگر بشینه 4 دقیقه این برنامه رو نگاه بکنه حداقل 10 تا مطلب جدید میتونه یاد بگیره و این مطالب رو تو زندگیش بذاره. امیدوارم. آره، امیدوارم که اتفاق بیفته. ممنون. قربونت. مرسی. چایت سرد نشه. قربونت.